امروز من در نماز جمعه اعلام میکنم که در میان اهل سنت هیچ انگیزه نیست که اهل سنت رهبری داشته باشند. رهبر شیعه و سنی و همه ملت ایران حضرت آیت الله خامنه ای مقام معظم رهبری هست. طالبان ظرفیت نشان داده این باری طالبان سابق نیستند و به هر جا که رسیده حکم خدا را اجرا میکنند اجرا میکنند و معتقده که دزد و فساد مقابله میکنند. و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون. 6 صورت است که دیگه کفر میشه. برادرها سرمه انتقاد میکنه که مولوی صاحب تو خودت عالم هستی، از دهنت چی فاش میبرایه، فاش میگی، بد میگی، علما را بد میگی، لعنت میگی. من میگم که نه، تو خبر نداری. لعنت الله گفته. الله میفرماید کسی که حکم الله را پنهان میکنه در قرآن کریم عالمی که حق تابعداری نمیکنه، کتمان حق میکنه، او را سگ گفته. که عالمی که بیان نمیکنه دین به مردم، او را خر گفته. نعوذ بالله. الله میگه ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. کسی که کتمان میکنه آن چیزی را که الله میگه ما در کتاب بیان کردم برای مردم و این مردم بیان نمیکنه، این مردم کدام طایفه است؟ الله میگه سریزی الله لعنت میگه و هر چیزی که لیاقتی لعنت گفتن نداره. مایو پرندم سرش لعنت میگه. دیگر خود چی میکنی؟ 6م سورت آیت امی است.